بسیاری از عرفا اعتقاد دارن که شیطان عاشق بود، به خاطر عشقش به خدا بود که نتونست تحمل کنه علاقه خدا رو به آدم، که خدا گفت این بهترین مخلوقیه که من تو امروز ساختم. شیطان نتونست تحمل، غیرت عاشقانش بود و اینکه سجده نکرد به آدم، برای که گفت من جز خدا به کسی به چیزی سجده نمی کنم. از این نظرگاه عرفا ابلیس شیطان رو ستایش کردن به عنوان عاشقی که همه وجود خودش رو در راه عشقش از دست داد، پذیرفت که رانده بشه، پذیرفت که منفور بشه، مورد لعنت خدا قرار بگیره، اما برای عشقش به خدا شریک نیاد. حالا یه غزلی سنایی داره که از زبان شیطان نوشته شده که بعدها در مولانا رشد میکنه این موضوع که راوی متنوع میشه. شیطان داره صحبت میکنه: با او دلم به مهر و مودت یگانه بود، سیمرغ عشق را دل من آشیانه بود. بر درگه هم ز جمع فرشته سپاه بود، عرش مجید جاه مرا آستانه بود. در راه من نهاد نهان دام مکر خویش، آدم میان حلقه آن دام دانه بود. خدا میخواست من اذیت کنه، آدم بهانه بود این وسط، دونه ای که میذارن تو دام که پرنده گرفتار میشه، که آدم دونه اون دام بود. خدا میخواست این دام مکرشو برای من پهن کنه، میخواست تا نشانه لعنت کند مرا، کرد آنچه خواست آدم خاکی بهانه بود. آدم ز خاک بود، من از نور پاک او. میدونید که شیطان از جنس آتش است و آدم از خاک. خب من آتش بودم، اون خاک بود، چجوری میشد؟ آدم ز خاک بود، من از نور پاک او. گفتم یگانه من بوم او یگانه بود. در لوح خواندم که یکی لعنتی شود، در لوح خواندم که یکی لعنتی شود. بودم گمان به هر کس و بر خود گمان نبود. شنیده بودم که قراره یکی مورد لعنت خدا قرار بگیره، به هر کسی فکرم میرفت مگر به خودم. اصلا فکر نمی کردم که اون که قراره ملعون خدا بشه من باشم.